سلام دوستان، روزتون بخیر. اومدیم با یه آموزش متفاوت از سری آموزش هم. امروز میخوایم بچه ها یه درس رو از جلو باز کنیم و یه زیپ بهش بدیم که حالت سویشرت پیدا کنیم. اولین کاری که میکنم، ببینیم من جلوی درسم رو گذاشتم روی میز و از هر دو طرف وسطش رو میخوام پیدا بکنم. هم میتونید مثل کاری که من کردم متر رو بذارید وسطش رو علامت بزنید، هم به این حالت دو تا درز پهلو رو بذارید کنار هم دیگه روی هم، میزون بکنید، صاف بکنید و بعد وسط درستون رو یعنی وسط جلو رو مشخص کنید. هر دو روش کاملا درسته. من هر دو روشش رو انجام دادم که شما بدونین چجوری وسط درستون رو پیدا بکنین که بتونیم زیپ رو بدوزیم، چون خیلی مهمه که زیپی که داریم میدوزیم وسط کار قرار بگیره. خب با یه خطکش میایم این خط صافمون رو که چند جاشو علامت زدیم میکشیم و برش میزنیم. بچه این از اون کارهاییه که خیلی مورد توجه آقایونه و خوششون میاد که درسای قدیمیشون رو بیان زیپ دار بکنیم و دوباره براشون قابل استفاده بشه. وقتی که برش زدم کار رو بچه، حالا چون میخوام زیپ بدوزم و درس حالت تریکو داره و کش میاد، حتما باید از نوار رقیگیر یا همون میتونید لای چسبی که به عرض 2 سانت بریدید در دو طرف کار استفاده کنید. با اتو میارید نوار لقیگیر رو از پشت میبرید و میذارید روی تریکوتون و اتو میزنید. ببینید به این شکل دیگه نمیذاره که کش بیاد و دوختن زیپ راحت تر میشه. دور تا دور یقه رو در قسمت داخلی کار من با متر ببینید اندازه میزنم. دور تا دورش رو با متر اندازه میزنم چون میخوام یه تیکه از کشباف همرنگ زیپ من داخل یقم کار کنم. برای من شد 52 سانت. 5 سانت ازش کم میکنم میشه 47 سانت. میام یه تیکه کشباف رو دلا میکنم و به اندازه 8 سانت به بلندی 47 سانت میبرم. دلایه ها یک سمتش دلایه بسته است. به عنوان یقه میخوام به کار بدوزم، داخل کار بدوزم. یه ذره کوچیک‌تر گرفتم که وقتی دارم میدوزم بچه‌ها کش بیاد و دوخته بشه و این باعث میشه که یقه قشنگتر. یه دوختی روی لبه یقه درستون وجود داره، اون دوخت رو اول بشکافید تا درز کشباف و به کار اصلی بیاد بیرون. وقتی این درز میاد بیرون خیلی راحت میتونید این کشباف رو دلای بازش رو بذارید کنار این درز و دور تا دور کار بدوزید. یه مقدار باید قسمت کشباف توسی رو بکشید بچه ها. ببینیم من الان دوختم این کار رو میبینیم و برای پاک دوزیش هم خیلی راحت از این نوار و ریبای ساده ژرسه، اصلا نمیخواد نوار و ریب کتانم باشه، کامل میذاری دور تا دور کار لبه نوار و ریبو و میدوزی. خیلی مهمه این پاک دوزی های داخلی چون کار زیپ میخوره و از جلو باز میشه. اگر پاک دوزی نداشته باشین خیلی نمای قشنگی نداره. پس من اول یه سمت نوار و ریب رو ببینیم به لبه یقه میدوزم و بعد ببینید انتهاش رو که بریدم میخوام برگردونم و پاک دوزیش کنم. ببینید بر میگردونم کار رو و از لبه کار باید دوخت بزنم، ولی چون لبه کار از بیرون کنار یقه مهمتره میام چیکار میکنم؟ به جای اینکه از پشت کار بدوزم از روی کار باید بدوزم. پس اول از پشت کار نوار اریبم رو سنجاق میزنم و مسیرش رو مشخص میکنم و بعد برش میگردونم به روی کار با یه فاصله مشخصی، حالا با فاصله 1 سانت 1 سانت و نیم از لبه یقه اولیه که دوخته شده. ببینید من الان پایه چرخم رو میزون میکنم با اون دوخت قبلی و سعی میکنم یه دوخت صاف یک دست دور تا دور کار رو بزنم. الان برای من ببینید با سنجاقی که زدم مسیر رو مشخص کردم و کاملا نوار اریبم هم از پشت کار گرفته میشه. اما دوخت روم مهمتره چون تو دیده یک دست و یک اندازه از لبه کار دوخت میشه. خیلی مهمه. مثلا ببینید الان دوخت از روی این تریکو که از پشتش نوار اوریبیه که کش نمیاد یا مقدار سخت‌تره، اما مهمه که وقتی شما دارین میبینید کار رو از بیرون یه کار تمیز حرفه‌ای داشته باشید. خب دور تا دور کار رو که دوخت بزنید و تموم بشه میریم دیگه سراغ دوخت زیپ. زیپمون هم بچه ها باید یک سره بدوزید. یه زیپ بلند کاپشنی میگیرین. الان برای من 70 زیپم. اول قد سویشرتتون رو اندازه میزنی با اضافه یقه. ببینید چقدر تمیز شد. از پشت کارم کاملا نوار ریبم رو گرفته. اول اندازه میزنید
که زیپ کوتاهی نگین، چون زیپ باید حداقل 3-4 سانت بلندتر از کارتون هم باشه. وقتی میخوام زیپ رو بدوزم حواستون باشه زیپای کاپشنی جهت داره، نمیتونی هر کدوم رو به هر سمتی که خواستین بدوزید. زیپ رو میذاریم. من الان با پایه معمولی دارم میدوزم. اگر پایه یک طرفه دارید تو خونه از پایه یک طرفه استفاده، اگر نه ببینیم من الان با پایه معمولی دارم میدوزم که بهتون نشون بدم با پایه معمولی هم میشه دوخت. اون سمت زیپ که ببینید این قسمتش هست، اگر که زیپ هست بالا پایین میره رو وقتی میخواین جابجا کنین حتما سوزنتون داخل کارپیش بر باشه، بلند میکنین پایه رو و اون رو جابجا میکنین تا انتهای زیپ رو ببینیم به این شکل میدوزم. الان 4-5 سانتی زیپ من بلندتره. به این حالت زیپ رو میدوزیم. طرف دیگه یک کار رو هم همینطور با پای یک طرفه خیلی راحت تره. یادتون باشه حتما کار اصلی رو از زیر زیپ یه کوچولو هم بکشید که چین نخوره یا باعث نشه که زیپتون یه ذره موج بگیره. تا انتهای کار رو میدوزین. یه نکته خیلی مهم اینه که قبل از اینکه زیپ رو کوتاه کنین کار رو میذارید رو میز و این نقاط مهم ببینید، یکی این کشباف پایین، یکی این کشباف دور یقه حتما باید توی یک راستا باشه بعد از دوخت زیپ، بالا پایین نباشه. بعدش میریم قد زیپمون رو بچه‌ها اندازه بزنید. ببینید الان زیپ من یه 4-5 سانت بلندتره. اون میزانی که بلنده از انتهای کشباف دونه هاشو میکنم. به کمک یه دنباریک خیلی راحت میتونید دونه های زیپ رو به این شکل ببینید. حالا دنباریک مدازه کوچیکم هست، اگه یه انبار دست یا دنباریک بزرگ داشته باشین دونه های اضافه زیپ رو میکنن. چرا دونه های اضافه شو میکنم؟ چون اضافه زیپ رو میخوام بذارم داخل، این دونه ها باعث میشه برجستگی ایجاد بشه و کارم خوب وای نسته. اضافهش رو که چیدید این اضافه کار رو به اندازه 1-2 سانت میذارید و خود زیپ هم کوتاه میکنید. حتما انتهای زیپ رو یه دونه دیگه هم بردارم اضافهش احساس میکنم. انتهای زیپ رو حتما با یه فندک بچه کورش بکنین، چون پارچه است دیگه، احتمال اینکه باز بشه هست. بعد قراره چجوری بشه؟ ببینید این بر میگرده روی زیپ و به این حالت ببینید چقدر تمیز میشه کار. اگه اون دندونه ها بود به همین راحتی بالای زیپ ببینیم بر نمیگشت. پس بر میگردونم و تا میزنم دوباره کار رو. حالا قبل از اینکه این کار رو بکنم زیپ هم من پاک دوزی میکنم از همون نوار اوریبی که برای بالای پشت یقه استفاده کردیم که سعی کنید هم رنگ حتما زیپتون باشه. برای زیپمون هم استفاده میکنیم. من از همین نوارای ژرسه استفاده کردم. قشنگ نوار اوریب رو گذاشتم لبه زیپم از سمت داخل 2-3 سانت بالا 2-3 سانت پایینم اضافه گذاشتم به این شکل و یک سمتش رو دوختم به لبه. حالا وقتی دوخت روی کاره بچه ها مثل یقه، الان دوخت روی من که کنار زیپم قرار میگیره از دوخت پشت مهمتره. پس دوباره میام از پشت نوار اوریبم رو سنجاق میزنم جاهایی که لازمه و بعد دوباره میخوام برم از روی کار شروع کنم به دوختن با فاصله مشخص و تمیز با نخی همرنگ کار اصلیتون. حالا یه نکته مهم، اولا که وقتی دارید دوخت روی میزنید حتما کار اصلی رو بکشید بچه ها، به خاطر اینکه احتمال اینکه پارچتون بیاد به سمت دندونه های زیپتون زیاده و بعد موقعی که زیپ رو میخوایم بالا پایین کنید مشکل ساز. دوم این که ببینید بچه ها پارچه من تریکوه و زیر کارم یه زیپی هست که کش نمیاد، روی کش میاد زیر کش نمیاد. نگاه کنید من هر چند سانت که دوخت میزنم یه ذره پایه رو بلند میکنم و اضافه ای که ممکنه بعد از یه مدت دوخت تبدیل به یه چین بشه یا تبدیل به خرد بشه رو با دستم میکشم خارج میکنم از جلوی کار پیش بر. این خیلی مهمه، چون اگر این کارو نکنید آخر سر بعد از یه ذره که دوخت میزنی میبینی پارچه تریکوتون اضافه اومد و تبدیل به چین یا تبدیل به خرد شد. انتهای کارم که ببینید رسیدم، باز دوباره اون نوار اوریبو و لبه زیپ تا میزنم به سمت داخل و روش رو کاملا با چند بار رفت و آمد دوخت فیکسی میزنم که هم نوار اوریبم فیکس بشه و هم روی کارم. ببینیم به این شکل هم زیپم رو دوختم با یه فاصله مشخص و تمیز، هم پشت کارم هم خیلی تمیز و یک دست میشه به این شکل. سمت دیگه کار رو هم میدوزیم. یادتون باشه هر وقت یه چیزی خواستیم بدوزیم که یه سمت کش میومد یه سمت کش نمیومد، اون سمتی که کش میاد رو میندازین دست زیرتون، چون خود کار پیشبر
خیلی سریعتر جلو میبره کارو. اما الان کار من برعکسه، یعنی تریکویی که کش میاد دست روه، مجبورم اینجوری بدونم دیگه، و زیپی که کش نمیاد دست زیر منه. به دست چپ من دقت کنید، میبینید هر از گاهی من پایه رو بلند میکنم، تریکو رو میکشم به سمت بالا، یعنی قسمت کار اصلیم رو، و نمیذارم که چین بخوره، هم نمیذارم چین بخوره، هم نمیذارم اضافهش بیاد کنار دندونه های زیپ. تا انتهای کار رو هم به همین سادگی بچه‌ها دوخت میزنید و باز دوباره انتهای کار رو سر زیپ و نوار اوریب رو با هم دیگه تا میزنم به سمت داخل و چند دور میرم میام که کار فیکس بشه و ثابت بشه. به همین سادگی زیپمون رو دوختیم، پشت کارمون هم با همین راحتی پاکدوزی کردیم و یه کار خیلی شیک و خیلی تمیز به این حالت درست کردیم. امیدوارم آموزش براتون جذاب بوده باشه و لذت ببرید. بچه من رنگ خود کارم زیپ و قسمت یقه رو نگرفتم، چون هر کاری هم میکردم باز یه ذره بالا پایین داشت، اومدم یه رنگ که باش همخونی داشت، توسی با خردلی همخونی داره گرفتم. شما هم میتونید این کار رو بکنید. امیدوارم آموزش رو دوست داشته باشین. با لایک و کامنتاتون به من انرژی بدین و ما رو به دوستاتون معرفی بکنین.